جبران میکنی؟ گوشیمو سوزوندی 50 بارم تلافی کنم تلافیش در نمیاد. دنبال چی بندازم تو آب؟ نه بندازم؟ بندازم؟ چی آقا سلام کوچیک همتون حامد تبریزی. سلام مرتضی هستم در خدمت شما. بله قربون شما. آقا قراره بریم باغ یکی از بچه‌ها یکم آبتنی کنیم و تلافی کنم به خاطر گوشی که هر چقدر تلافی کنم تمام میشه. چی؟ مرتضی حمید. مرتضی رو می‌خوایم بندازیم توی آب، امیدوارم گوشیش بسوزه. اینو نگاه کنیم، ولی خب فکر می‌کنن که ما داریم میریم اشغال کنیم. فکر می‌کنن که چی بهش میگم؟ آیا فیلم برای ولاگ. میگم ولاگ. ولی همینطوری ولاگ گونه میریم جلو. لایک، کامنت، سابسکرایب دوست داشتین بکنین. میبوسمتون. اینا خیلی خوشمزه است. اینا چرا؟ همیشه خرید الکی می‌کنید داداش. یه جلو دوربین اومد بخوام زیر گوشه. آره؟ بابا اشغال زیادش خوبه. ای الان اینو می‌خوای چیکار کنی؟ میخوام نه آقا داره خرید می‌کنیم و گفتم شما تو خرید ما سهیم باشیم و خیلی گرونه. الان مثلا بستنی به دلار بخوام بگم، الان یه بستنی میشه الان مثلا اینا $25 یعنی چنده؟ $25 چنده دونه؟ الان دونه چنده؟ 8000 $45 تخفیف چقدر؟ نداریم؟ 8000 تومان. اینجا گفتم آفرین این ویدیو رو نگاه کن، یک روزی میرسه دلار اونقدر بی ارزش میشه، تومن اونقدر با ارزش میشه که 8000 تومان ما $40 میشه. اینجا رو سوسماس بله. سوسماس بله. خب همونطوری که دیدین خریدمون هم کردیم، داریم میریم یه آبتنی خفن کنیم. مرتضی خیلی گشتشه، درست هم مرتضی؟ آره تو هم گشته این بس هم مرتضی؟ رسیده به موکت ماشین دیگه. عزیزین شما مرسی. شوخی دارم با هم، خیلی رفیقم. مثلا تو این یزد قاطی کردن خیلی خوشگل. یزید قاطی کردن. رسیدیم کجا؟ کردان. آقا اینجا کجاست؟ کردان رباره اینجا پره. گیجابی حواس میشم، آخ گیجابی حواس میشم. دیریدی خوب دست منو خوندی، منو بجوری پکوندی، منو مثل یه برده کجاها که نکشوندی. دو تا مرتضی داریم الان تو ماشین. مرتضی دو تا سلام. امیرعلی داریم پشت دوربینه. امیرعلی خودتون نشون دادی؟ نشون بده. آره یه دونه آهنگه بود استوری میذاشتیم میخوام بعد میگم نه یه دقیقه کمش کن. کپی رایت میخوره. کپی رایت جان. یه دونه آهنگه بود میگم چه دل نواز اومدم اما با ناز اومدم، شکوفریز اومدم اما عزیز اومد، آخه گفته بودی دیر نکن. عاشق همتونم. تو رو اول پس سابسکرایب کنین ها. خیلی اومدی تو دوربینی تو رو خدا سابسکرایب لایک یادتون نره. دختر احمد جاتون خیلی خالی. داریم اشغال نگاه کن، بستنی خریدیم. بله چه اشغالی بکنی. جمعه برای اشغال زیادش خوبه. صفا بندر در اشغالی در بکنیم. در نه اونجاست دیگه. چه اشغالی بکنیم. اشغال سنگین. با جای شما همه خالیه. خدا وکیلی جمعه اومدیم بیرون، از ساعت 6 صبح اومدیم بیرون. اول رفتیم کوهنوردی. بله رسیدیم. به به جای شما بیاین. بیاین میخوایم تقسیم کنیم شادیامون رو با شما قسمت کنیم. غذاینا هم هستی، جوجینا هم هستی، بچه جوج بازی کنیم. سلام هستی. اشغال زیاده. حسین تو هم بیا برو تو آب مشخصی. نگیری اساسا از اون بگیر. سانسور. الان بگیر. آمان نه سرده. لباس باید در بیاره. اشغال کاس یادش خوبه. الان قطراتی که ریخت رو من شواهد نشون داد خیلی. دست بزن با دست بزن. عالی آب. دست بزن.
بستنی و کیسه اونو بدنم مرتضا مرتضا این چه کار زشتی مرتضا بابا ریدم دهنه مرتضا بابا آبه دیگه ببین روشنایی ها مرتضا جنبه بیا من دادم جنبه بری به تو نایمده بیان اشغال کنه چرا این کارو میکنه؟ بابا هنوز عقده من نمیدونه هنوز عقده یادش خفه شو بابا آبه بیرون خوب به دلیل انجام یک سری حرکات مثبت 22 سال انگشتای کشیدتو کش بده تا آخر من. بین دو مرتضی این جانب ادیتور برخلاف میل باطنی مجبور به سانسور این صحنه شدم. اما داستان از این قرار است که بعد از حرکت مثبت 22 مرتضی نجفی بعد از تلاش‌های فراوان دوباره مرتضی حمید را داخل آب می‌اندازد. شما را به دیدن ادامه این برنامه دعوت می‌کنم. حاجی لباسیش این الان خوش بابا گوشی آمد یادم من به جون آمد گوش آمد گوشی حاجی الان توی آبوشی معلوم گوشی بزرگ دار کف بابا نکن مطلب بزن حسین او به خدا این دستا جنده اون نشده آمه بیا چینه تو جهت چیز گفته سنی حسین نگاه کن از گوه بخورم دیگه اینا لوزه نده آقا اینا چین آقا این سری من دستگیل نبودم دوستان من داشتم بستنی میخوردم دومه صبح بود از خواب بیدار شدم دیدم اینجور اونجاره تو استر بستنی بخور پست یس بستنی بخور قصه نخور نگو لایک کنن کامنت بزن سابسکرایب لایک نکنه بابا جنبه پول دادم هزینه کردم آقا هزینه کردیم واسه آقا من گوشی آقا مرتضی رو داخل ماشین ازشون گرفته بودم و گوششون داخل آب نیفتاده بود. فکر می‌کردم گوشیش داخل آبه و ازش عذرخواهی می‌کنم مرتضی. آقا من عذرخواهی می‌کنم دیگه این کارو نمی‌کنیم ولی واقعا خوشم این شد. اکی خط میگیره کارت آبربان که نمیسوزه، گواهینامه که نه اونم نمیسوزه. بعدا یه تاره لباس خیس شد از من خط گرفته. هر موقع من کاری کردم عذرخواهی می‌کنم ازت ولی الان کاری من انداختم تو آب. بحث نکن نه الان دیگه از دلش سر آوردی از من تا الان انداختم تو آب. گوشی منو سوزوندی چیزا هر موقع من هولت دادم تو آب هر موقع هولت دادم تو آب ازت عذرخواهی می‌کنم و الان هم ازت عذرخواهی می‌کنم. الان میشه گفت که من عذر میخوام. بیا بالا بسر بیا امیرعلی من خیلی وقت تو کارهای یوتیوب نیستم. من یه حرکتی میکنم آخرش یه سوس باز کنده سیاستی گل بودم. آقا مهدی بگو لایک کامنت سابسکرایب یادشون نره. امیرعلی کی گفت یادتون نره. خیلی سرده آب چاهه همین الان از زیر زمین در اومده داریم یخ میزنیم. اینو آقا رو بگی. نفسم به در نگاه میکنم دری که آب خیلی قادر اشغال نگاه کن بستنی خریدی کدام راه بله چه عشق و حالی بکنی. خیال دیدنت اشغال زیادش خوبه صفا بندر آقا صبرم میکنی گوشیمو سوزوندی 50 بارم تلافی کنم تلافیش در نمیاد. آقا آیفون ارزون شده.
13 داریم یا 12 ارزش. دنبال چی بندازم تو آب؟ نه بندازم؟ نه دیگه. بندازم؟ نه جبران چی کن. آقا حامد؟ نه آقا چی آقا حامد؟ آقا تو رو آب زمین میرسه؟ ها آره میرسه نوک پام من رو اینکشن